مینرال‌های خیلی مهم برای بدن، جوری که بیش از 300 تا واکنش هست که توش منیزیم دخالت می‌کنه. تو این ویدیو نه تنها میگیم علائم کمبود منیزیم چیه، میگیم چه کسانی مستعد کمبود منیزیم هستن و از اون طرف درمان کمبود منیزیم چیه و مهمترین منابع غذاییش. میزان نیاز روزانه ما به منیزیم چیز هولوش 300 تا 400 میلی گرم در روز هست که اگه این مقدار رو نتونیم دریافت کنیم در طولانی مدت خب کمبود منیزیم علائم خودش رو نشون میده. اولین نشانه‌های کمبود منیزیم همین کرامپ‌های عضلانی و گرفتگی عضلات هست که شاید بیشتر ورزشکارا اون رو تجربه کنن، ولی در موارد شدیدتر حتی میتونه منجر به تشنج هم بشه. البته اینم دقت کنید که هر نوع گرفتگی غیر ارادی ماهیچه الزاما مربوط به کمبود منیزیم نیست و اگر می‌بینید این فرآیند ادامه دار هست حتما نیاز هست به پزشک مراجعه کنید، چرا که میتونه مرتبط با MS یا بیماری‌های دیگه هم باشه. از نشانه‌های دیگه کمبود منیزیم احساس گیجی یا حواس پرت و اینها میتونه باشه، به خاطری که منیزیم یکی از اون مواد معدنی مهمه که توی انتقال‌های عصبی نقش داره و کسی که کمبود منیزیم داره میتونه دچار این بشه. کمبود منیزیم با پوکی استخوان هم در ارتباط دیگه، چون یکی از عناصر مهم استخوان‌ها میشه همین منیزیم. منیزیم در کنار کلسیم استخوان‌های بدن ما رو میسازن و وقتی فرد در طولانی مدت منابع منیزیم خوب استفاده نکنه دچار کمبود. یکی از نشانه‌ها که اغلب هممون داریم و گاهی جدیش نمیگیریم اون احساس خستگی مداوم هست. کمبود منیزیم در کنار کمبود آهن میتونه باعث بشه که شما مدام احساس خستگی و ضعف بکنید و اینو هر چقدر هم استراحت میکنید میبینید که خوب نمیشه. این کمبود منیزیم به خاطر همون نقشی که در انتقال‌های عصبی داشت، کمبودش میتونه باعث بشه که سیگنال‌های عصبی درست نرسن و خب شما همیشه احساس خستگی و ضعف مداوم کنید. از طرف کسانی که کمبود منیزیم دارن معمولا فشار خون بالاتری هم دارن. ما معمولا هرچی سدیم بیشتری بخوریم فشار خونمون میره بالاتر و هرچی منابع غذایی منیزیم و پتاسیم بخوریم فشار خونمون میاد پایین‌تر. همچنین کمبود منیزیم میتونه باعث آریتمی قلب بشه، یعنی ضربان‌های نامنظم، چرا که هم مرتبط بود با فشار خون و هم مرتبط بود پایانه‌های عصبی و این قلب خوب کار نمی‌کنه و میتونه در مواردی حتی باعث مرگ فرد بشه. و در نهایت کسانی که آسم دارن این کمبود منیزیم میتونه باعث بدتر شدن علائمشون بشه، چون گفتیم که باعث کرامپ عضلانی میشه و این ماهیچه‌های تنفسی مدام منقبض میشن و فرد نمیتونه خوب تنفس کنه. خب بریم سراغ اینکه چه کسانی بیشتر کمبود منیزیم سراغشون میاد. شاید یکی از اون اصلی تریناش اونایی هستن که دچار مشکل گوارشی هستن، یعنی طرف اسهال داره منابع منیزیم از دست میده، یا اصلا دچار بیماری کرون شده، یا اصلا سلیاک داره، سوء جذب داره، یا اصلا دچار سوء هاضمه است. همه اینها باعث میشه خب بخشی از منیزیم غذا جذب نشه یا حتی بدن منیزیمش رو از دست بده. از طرف برخی از بیماری‌ها و شرایط هست که باعث میشه ادرار فرد زیاد بشه و هرچی ادرار فرد زیادتر بشه خب ما منیزیم بیشتری از دست میدیم. مثلا دیابت همچین حالتی است، یا استفاده از داروهای دیورتیک همچین حالتیه، مثل لیزیکس باعث میشه شما منیزیم زیادی از دست بدید. کسانی که الکل زیاد استفاده میکنن نه تنها این حالت دیورتیکی و ادرار آوریش وجود داره، بلکه خود الکل هم مستقیما میتونه باعث کاهش منیزیم بشه. بیماری‌های کلیه کبد هم که مشخص اگه فرد دچار اینها بشه معمولا دچار کمبود منیزیم میشه. ورزشکاران اگه رژیم غذایی خوبی داشته باشن معمولا دچار کمبود منیزیم نمیشن، ولی اگر رژیم غذاییشون خوب نباشه و اون الکترولیت هایی که از دست میدن نتونن زود جبران کنن، خود در بعضی از مواقع میتونن برخی از علائم کمبود منیزیم رو در خودشون ببینن. خب بریم سراغ اینکه کمبود منیزیم چجوری تشخیص داده میشه. معمولا کمبود منیزیم به وسیله آزمایش ها تشخیص میدن، ولی سطح خونی منیزیم معیار دقیقی برای منیزیم بدن شما نیست، چرا که ما یه سری از منیزیم های ذخیره داریم که وقتی که بدن نیاز داره اونها رو وارد خون میکنه. به خاطر همین همیشه سطح منیزیم با کلسیم و پتاسیم میسنجن که پزشک نظر میده که آیا شما الان نیاز به مکمل های منیزیم دارید یا خیر. برای درمان کمبود منیزیم هم در موارد خیلی شدید که بیمار بستری هست خب به صورت سرم و تزریقی به بیمار منیزیم میدن. در مواردی که خب حالا یکم خفیف‌تر است ممکن از مکمل ها استفاده کنن و به طور کلی شاید منابع غذاییشو توصیه کنم که شما بیشتر استفاده کنید. مهمترین منابع غذایی منیزیم هم در درجه اول میشن سبزیجات برگسبز مثل اسفناج، مثل کاهو، مثل اصلا سبزیجات خورشتی، به خصوص به صورت پخته منیزیم خیلی بالایی دارن. از طرفی مغزها و دانه ها مثل بادام هندی، گردو اینا منابع خیلی خوبی ان. حبوبات مثل لوبیا سویا اینا میتونن منابع خیلی خوبی باشن. برخی از میوه ها مثل موز، مثل آووکادو اینها منابع خیلی خوبی هستن. شکلات تلخ میتونه میزان منیزیم خیلی بالایی داشته باشه. و اگه از غلات کامل دارین استفاده میکنین مثل نان کامل یا حالا برنج قهوه‌ای و یا منابع دریایی مثل ماهی سمون دارید استفاده میکنین، خیلی بعید است که شما دچار کمبود منیزیم بشید. این کلیه مطالب بود که در رابطه با علائم کمبود منیزیم، روش‌های تشخیصی و درمانش تونستیم جمع‌آوری کنیم و خدمتتون ارائه بدیم. امیدوارم این ویدیو به دردتون خورده باشه. ممنون میشم که با لایک و کامنت و سابسکرایبتون مثل همیشه از ما حمایت